الو. هیچ میدونی چی کار کردی؟ چی شده اسکندر؟ بهم بگو نسبتت با رحیم چیه؟ برادرته یا پسرعموته؟ نسبتتون چیه؟ چرا با جانان این کارو کردی؟ یه لحظه. تو حق نداری اینجوری با صدای بلند با من حرف بزنی. من میتونم هر کاری که دلم بخواد بکنم. تو کی هستی که همچین حقی به خودت میدی؟ فکر میکنی هر وقت هر اشتباهی که داشته باشی طرف مقابل باید ببخشه؟ به خاطر این کارات میتونم پلیس بیارم سراغت. مگه چی کار کردم؟ اصلا تو کی باشی که بخوای سر من پلیس بیاری؟ برادر جانان آیسیو بستریه و تو رحیم مسئولش هستین. فهمیدی؟ گفتی آیسیو؟ مگه چه اتفاقی براش افتاده؟ بعد از کارتون با جانان داشت میرفت پیش پدر رحیم تا شکایت کنه، اما تو راه تصادف کرد. الان فقط به خاطر شما دوتا بین مرگ و زندگی مونده. گوش کن